درود تماشابینان گرامی یوتیوب کانال SSSR. صدرالدین زاده جمال‌الدین ادریس. شاید این نام برای شما آشنا نباشد، ولی ما مطمئنیم که کلونی رقم یکی تاجیکستان، مسخره‌بازی رقم یکی سیرک دولتی تاجیکستان به همه شما آشناست. بیایید یک جای می رویم به عیادت بابای جمال. با ما باشید. رفتیم. شما رو ناراحت ساختیم؟ نه. چی میگم؟ میموندم در همون صحنه، لیکن چیزای بسیار در درون دلم. خود شما در کجا زندگی میکنید؟ حاضر در همین مهمانخانه در تهران. این مهمانخانه نبود وقتش در وقتی که همین سیرکه ساخته، این خوابگاه سیرک خوابگاه بود. تکلیف کردن که ما با شوهر بات میبرویم؟ خیلی هستم هستم، میدونم که مجرد هم میشکنید، هستم. سلامت باشید. اکو ارزوم همیه زنده باشین. نمیدونم یکی آهما پروردگار میشنه و آخید. من صدرالدین زاده جمال‌الدین ادریس سال 1949 22 ینور به دنیا آمدم. خیلی در اویله کارگر. خیلی بسیارا همه خیلی میگن، لیکن من اصل مخیمه فرزند تاجیکم، فرزند تاجیکستان. پدرم عینی قشلاقی شود، مادرم یاخسوی خوالین. همون وقت پدرم این شیکه کمسمالی در کار میکردیم کلوبده. من رایون سوید میگفتم که پدر من میگفتم رایون سوید ها دادم، میگفتم نه قزیل مزار بچم. همون وقت قزیل مزار نام داشته، اما راه ها را ساز میکردیم. خیلی بعد همین مادرم قطعی رو پرو میکردن. اگه یا ایاقسی خوالین همون وقت موجیر شدگی ده بابام عبدالقادر انا یکی است، بابای مادریم. من بابای پدریم دیدگی نیستم. انا یکی است عبدالقادر. همونجا میکوچنو این همین سنی وحده دایی که آبی نقره میگم، قشلاق آبی نقره. انا همینجا دا بابا موجیر میشن، همون طوری که گذاره منصب میکنن.
انا حالا شما گفته که روز میگم آخی من توجیکم بعد مادرم بابامم باید سال زردینه بودن چشم کبود انا اون وقتی که میگفتم آخی من توجیکم پدرم از عینی عیشواد مادرم این عیاقسی خوالی نکی زردینه میگفتن پدر با فکرم مادر تا اما عسکری ده راسیه ده خدمت کرده آوردگی مادر تو خیلی بعد دعوت میکردم میفهمیدم انا سال 67 مکتبی میانه رقم 53 به نام همو حبیب یوسفی ختم کردم انا همون سال در نزد پدینستود فاکولتتی صنعت شده شد خیلی دکومنت ها را بردم سپاریدم خوشبختانه قبول شدم شعبه اکتیاریدم همون وقت سیردم نبار بود خدا رحمتی اکه جرقل عالموف و هم یکی عیمت خرابازای خوبی تاجیکستان بود همه من در پیش قفا چیخونی را در پیش زیلونی تیاتر دیده بعد صحبت کرد گفت برادر همه میخوایی سیرده کار کنی من نمیدونم برادر من خونده استم گفت باید خوندن ده چیز نمیکنم ضرر نمیرسونم اما وقت همون سال 67-68 علاقه برای سیرک تاجیک نبار شدیسته بود هر که سوهش ده و خیلی پگشت ده یک رفتم پیشی استادیون سپارتاک سیرکی کنگی رفتم که بعد معلم ها خیلی معلم های مسکوا اومدگی بودن هر یک جان داده روبر معلم ترینری خودش بوده بعد همه رودولف ویگنش من دیدو که جور اخر خیلی پیشوازم گیری من گفتم که فلان ساعت میبیم همه خطی دید بعد گفت که من گفتم که من میخونم هیچ خیلی میشه من گفت خوندن ده چیز نداره چی میگن خلال نمیرسونه خیلی همه اکه این استود میرم فاکولتت خوندم با بدی عبید درجه مشق میکنیم همه آخران سال 69 با 70 او معلوم ها همش استودیایی همه سیرکی مسکو ده همش بعد خیلی یکمین علاقه بعدی چند ماهی مشق ما و علاقه نومری اسب دوانو تیار شده بود باید رفته بودن استاژیروفکا میگفتن بعد ما قطعی داربازو ما رو شهری کمی نفرایی کردن تجربه آموزی خیلی وجود همیقه تجربه آموختیم بعد علاقه چند نمروی که تیار شده بود هر جا بودن باید دیره همون 100 سالگی دایی بزرگ ولادیمیر میلینده ما علاقه باید تیار میشیدیم خیلی خورسندانه بعدی همون کمیروف توشکند اومدیم علاقه گروی توجیکو که هر گذاده بودن در همون چی بگم پرکتیکه ده
Ama dar Toskan Camşidim uca yak baromat kayım. Badı şambe olmadım. Mohi alakay okhiri martu avali april ay. Hay derece teori dedim. Hamın rejisörü hamu vaktaki yakın kolektivi sirki çocuklara barkarokla bu. Rodolf Yevgeni Slavski var. Afsone-i Solinavi merava. Hamuca da maskaraboz doim halkat yayku. Bu jodugara. Anaka darman yak donayı arçara dodagyan. Hamu ama bu buşnolu. Boyat buşnolu. Ay hamu dona arça meruya. جادوگر نمیخواه که اون لشکر خود شد بعد من که سر میکنم من یکم شطور دا سوار میشم اون نه زین داره نه لجام داره نه ایزنگو داره خب میگردم دا ای قفای من 7 تا بسمچی دیگه سرو میکنم انا همینجا دا شطور قطعی اومدم او وقت بوفیتو کار میکنم وقتی شوروی های اما سرنا و همه امی مشتاق سرکم سولیچان این آزه کدام سال؟ 78 میگو برنامه کودکانه انا همونجا میبینم که ایم بوفید یک مردک دردش بطولکه و برقص یکون کار نکرد همون شیشه لیمانات کودکاشده نشان دادنی بود چی بود که شطوری ما تولیدو تولید منم بدرک اما خیز که او شطور غلطی دم یا من اصل کرده سیان کو همین میخیزم گفتم که دیگه با خیمانده 7 شطوری دیگه همینجا جخیده رفت خیزتم جذبه خلق بسیار زوره خیزتم که چشمم سیویزه دیگه غلطی دم وقتی که به هوش اومدم در خرابالا همه گیپسایو انا که اینه بینه که عجیبش چیه او یک از آیاچی در قیمه میشه خوشه میگفتن که دیگه ما همین سیرک را قدم نمیمانم یا همون شطور حیوانو را نگاه کردن نمیتونم همین گیپس ما هوی کردن تاتای پاپا شدم و اومدم اینا دویم همیشه را میبینم باور میکنی همون فراموش شد بوده چند سال حیات خدا به سیرک تاجیک بخشید؟ ای سال 69 تا حاضره 54 سال 54 سال پشیمان نیستید که سیرک آخه ایروی سیرک خانجیدو هم شدم لیکن سیرک نپرداختم سیم کورس در اینستیتوت میخواندم اینستیتوت رو پرداختم سیرک نپرداختم برای چی؟ برای که دوستش میدارم این همین صحنه آرینا میگه این در دستاردخانه هنرمندای سیرک این را باید اعتبار انا یا خیلی نمیفهمن اینا بولی بریر میگیم میشینم با پشت احشیشتن در کار نیست این یعنی معناش که در دستاردخانه ما توف کردگی باید حساب میوار بعد سیرک بالاتای اینجا که در اومده همه که غوطی دیگه برامده نمیتونه یگان لحظه های عجایب بود که مثلا یگان وزیرها اومده باشن یگان سرورها یگان کشورها در دوره سویتی یگان بخوری خوسته نداشتید؟ نه خیلی بسیار بود خیلی بسیار اکرام لحظه ها این قصال خیلیش فراموش شده بسیارتر ای خود با مثال اما وقتی چیده خیلی وقت یکم کتی اگر نمی اومد جانشینش یا دویوم می اومد بعد بسیارتر میری شهر می اومد خیلی بالا میبیم اونا جای نشست شون تماشا میکنم اینا با یه لحظه دیگه بوکس رفتستای اینجا گوگو ارینده بوکس رو میگریفتن من یک شاگرد دارم تویمورو همه کارکنای سیرک رخصتی دارن یکی من از زنگ زدن گفتن جمال یک دوی 21 ینور است پگشته زال روزی خدمت بیا همجا یک گپای خیلی آمدم که رینگ زدگی همش و او که یکان صحنه چه بازی ما نمیکنی وقتی شده
من گفتم خودم توقعم که همین وقت هم توی مراد شاگردم و میدرویه میگم اینا شاگردم اومد بعد وقتی که همون بوکس او تموم میشه کسی که قهرمان میشه bayrak همه بردارن های bayrak خوب برداشتگی همون وقت как раз چی یک بکسیاری خودمو جای اولا گیری bayrak تاجیکستان برداشتگی خیلی ما برامدیم دوری صحنه بعد گفتیم که توی مراجعون بیا یک بار همون قفای صحنه ده همون مشق کنیم که ایش نبرامده ایگو بابای جمال ما تیار خیلی اما اگه وقتی جنگ ده سیوم زدگیم ده باید بغلطه 4 تا میزنم نمیغلطه 5 تا میزنم نمیغلطه دیگه چیکار کردم من ندونستم bayrak کشالک گفتم توی مراد بس وقتی بوکس دو خیلی نمیگم ما گفتم بس ها تو bayrak تاجیکستان دیدی اون حاکم همین تاک زدم همین زدم را با تخته پشت دیگه اکی زلا خانه که گفتم همون در کار همون خیلی بازی های خیلی کار رو حادثه ها بسیار میشه همون ماشینی من توی 154 خدمت میکنم اهلک چند سال شد؟ این کم شد او پیشترا اوش ما دیگه بودن حاضرش ده همین اول شطور کتی بر اومد میکده این؟ نه شطور کتی صحنه‌های حجوی بود بعد خیلی خرم عمری او خد درازم نداره انا او خرم سیاه بود حقیقتا سیاه بود لقبشم نامشم سیاه میگفتن وای در خیلی کیف وقتی ای پلیس فروردن ده همین صندوق خیلیش وایده میزنن چی میگن؟ همین بیتون ده انا این اساسا حاضر خیلی چیز مونه رون کننده حیوانو وفا لیکن منم استفادهش میبرم خیلی بسیار خیلی رون شده ولی خرای میگن که خیلی با عقل همین کلاه شما شبکه شما در اکثریت برنامه ها هست سیر این کلاه در چیست؟ این بسیار برای من معتبره این دیده صورتی دا اسب این همه امبلیمه که در پیش سرکی نیکولی زدگیه این شبکه را همون وقت کشوده شویش ده توفه بود ما همونجا ده این شهر به دیگر شهر می رفتیم کدام سال؟ این سالوی خیلی را 30 سال شد آخی 30 سال شد همونجا خیلی یوبیلی بود بعد ما چی داشتیم که چی بگم کنشکه چرکایی که سیوز گوستیر نوشتگی بود Союз объединений государственных цирков 15 республика ما دا همون وقت همون را نشان میدادیم الهیده جان رنگی نمی چیز جان میکردم بعد در آمدیم همونجا یه رازو گفتگی مسخره باز بود خفیم بگو که جمال بیا بریم کار کلاس همونجا دا خیلی نیکولیم بازی میکرد خیلی پارتنر رو شویدیم ما گردیرابشان در آمدیم افسوس که همون بوکلت من گم شد همونجا امضاش بود چیز بود بعد همون وقتی بر آمدن خیلی گفتیم ما اینا ایوان رو رفتیم پاییز ما فلان جای موفقیت چیز ما کردم بعد همین را ایوشیکش کردیم گفت که اینا ای سرکی ما یادآوری انا ای همون وقتی که ما دیگه اینا خار و زارم نمیکنم همین وقتی بر آمدم میپوشم با میبینم در جاکش ایستادم این برای من بسیار معتبر ایده سرکی نیکولی معتبر دعای نیکولی نگرفته؟ خیلی اکیش بوده اما با یک عجیبشی بود کرندش رومیانس بود در صحنه دیدگیم در حیات نه من همون وقتی که این استود فیرات کردن گفتن انتخاب کردی یا این استودیو سیر من تو خیمت سیر میرم دوشنبه دکومنت ها ما گرفتم
бачаҳомон қаримда Симферополда гастролда вақт хабар меомад ки мо фалон чидем аҷа билетон гирифта омадем Қирим рӯзи сешанбе циркиш оддӣ рафиқо мана пешвоз гирифта баъд цирк омадем аки ҷома бубинем муайян ҷомадон чизора монданда ва ин ҳамин ранги коридори цирки мо хуно ҳамаке борӣ ҳамин рафтаистем ки худо раҳмати акай ҷурахол чиз мекард гуфт ҷамоли ҳамин бес ҳамин таисадем як май даҳак сар мунез хай ина ҳаво ай мара калонтар буд ай сими соли мара ман гуфт ки мо гуфтам ки здравствуйте қати акай ҷурахол здравствуйте ви клоуни Таҷикистана ки баъд ман ҳамҷо пешпуртакӣ кардам ё хай мумкин ҷавоби надоштам ман гуфтам мо ҳоли клоун нестем ми хатим стат клоуном ки ҳамун мардак Румянцев артисти халқи СССР соҳиби чандин унвоно лауреато ҳама я тоже хочу овози шарта маин буд тоже хочу стать клоуном жал пастарел ира бине ҳамин қавм охир ҳама ҳунарора иҷро кардагӣ бо ай худаш гуфти рӯсо недоволен ки ман мехоҳам ки масхарабози нақш шавам афсӯс ки пирӣ ғалаба кардиста